یکی از تماسایی که داشتیم در پیامگیر در مورد بقیت الله خواستن که ما صحبت بکنیم. دوستان عزیز اگر که در اتاق فرمان یک 2 دقیقه به من وقت بدن که این سوال رو من پاسخ بدم. سوره هود آیه 85 رو ما با هم میبینیم در اینجا که الله سبحانه و تعالی در از این آیه اگر شروع بکنیم آیه 84 و الی مدین اخاهم شعیبا، الله سبحانه و تعالی به سوی قوم مدین شعیب علیه السلام رو فرستاد. قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره، ای قوم من الله رو بپرستین، غیر از الله شما خدای دیگری ندارین. ولا تنقصوا المکیال والمیزان، در پیمانه و ترازو کم فروشی نکنید. ببینید بعضی از اقوام مثلا قوم لوط علیه السلام گرفتار امجنس بازی بودن، قوم قریش مثلا قوم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گرفتار شعر و ادب و سحر و جادو و به اصطلاح زنده به گور کردن دختران بودن. قوم ها مشکلات مختلفی رو داشتن. قوم شعیب علیه السلام چی داشت؟ کم فروشی. مثلا با پیمانه کامل می خریدن، با پیمانه کم می فروختن. 1 کیلو می خریدن مثلا 750 گرم میفروختن. در سنگ و پیمانه مثلا وجود داره در بعضی کشورها، شاید دیده باشین ترازا رو دستکاری میکنن تا کم فروشی بکنن. در اینجا الله سبحانه و تعالی به شعیب علیه السلام میگه که به قومت بگو که الله رو بپرستین، خدای دیگری غیر از الله ندارین و در پیمانه و ترازو کم فروشی نکنین. بعد ببینید اینجا چی میگه شعیب علیه السلام؟ اینا رو به اصطلاح تحذیر میده از عذاب الله سبحانه و تعالی که و انی اخاف علیکم عذاب یوم محیط، من میترسم که یک عذاب یک روزی که در بر گرفته باشه، فراگیر باشه، عذابی بر شما نازل بشه. و یا قومی اوفوا المکیال والمیزان بالقسط، ای قوم من پیمانه و میزان را با عدالت تمام و کامل بدهید. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، و اشیاء مردم را کم ندهید. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، و در زمین به فساد و تباهی نکوشید. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین، آنچه که در نزد الله باقی گذاشته شده از مالهای حلال، از ثوابی که به خاطر پیمانه کامل که شما میدید برای شما بهتر است اگر که مؤمن هستید. و ما انا علیکم بحفیظ، و من بر شما نگهبان نیستم. در اینجا جواب دادن قالوا یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، میگه آیا این نمازهای تو به تو فرمان میدهد که آنچه که نیاکان ما پرستش میکردن ما اون را رها کنیم، یا آنچه که از اموالمون میخواهید در اختیار تو قرار بدهیم؟ کلا ما قبلش ما بعدش خود این آیه خطاب به قوم شعیب علیه السلام است و قضیه کم فروشی است. اما این امام زمان نخود کشمشی اینا که با عرض معذرت، خب وقتی که دلیل میارید از پیمانه و ترازو، در ترازو چی رو وزن میکنن؟ نخود، کشمش، پیاز، سیب زمینی، هندوانه، میوه، موز، یعنی چیزا رو پیاز، سیر، این چیزا رو در ترازو وزن میکنن. پس این امام زمان یا نخود کشمشی بگیم یا سیب زمینی و پیازی بگیم، و وقتی که دلیل لایه چسبک میارید از قرآن، دلیلی که اصلا برای به اصطلاح بقال و برای سبزی فروش و برای خاربار فروشه، اینو دلیل میارن برای امام زمان که بقیت الله خیر لکم. حالا گرچه این گونه یعنی فکاهی شاید که زیاد جالب نباشه، منتها یک بدبختی و یک آخوندی میگه که کسی اومد، چون آخوند جماعت و این جماعت با قرآن بیگانن، گفت که یک اشتباهی من در قرآن پیدا کردم. گفت علیاذ بالله چی اشتباه؟ گفت این در قرآن گفته که خر موسی، در حالی که موسی خر نداشت، اون خر مال عیسی بود. و در کجای قرآن گفته؟ گفته اونجا که گفته خر موسی سحقا. خب و خر موسی سحقا، این رو این بدبخت آخوند خونده بوده خر موسی. اینا بعضی از برداشت‌های این آخونده از قرآن کریم اینطوری است. آیه‌ای که در مورد کمفروشی و ترازو و پیمانه اومده، این رو میچسبانم به امام زمان ساختگی خودشون. البته با ذکر این نکته که این امام زمان اون مهدی
رضی الله تعالی عنه نیست که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به آمدنش بشارت دادن و ما یقین داریم که در آخر زمان خواهد آمد. این امام زمان یک لولو خورخره ای است که آخوندها درست کردن برای ترساندن مردم و دلایلشون که از قرآن میارن همش اینطوری دلایل لایتچسبک است.